سلام و درود. چیزی بیشتر از 1 سال از اون سیل وحشتناک و فاجعه بار امامزاده داوود میگذره و در ادامه حجم خرابی هایی که هنوز مونده رو مشاهده میکنیم. فقط دیدن این همه خرابی، اون هم بعد از گذشت بیش از 1 سال، خیلی وحشتناکه. بودن شاید 2 سال شده و اینکه ناباورانه است. اون لحظه، اون نفراتی که اینجا بودند چقدر وحشت کردن، اونهایی که در واقع البته زنده موندن. و این رو نشون میده که شهرسازی، رعایت بستر رودخانه، حریم طبیعت چقدر مهمه تا بلکه شاهد اینجور فجایع نباشیم. حدوداً 3 دقیقه اول این فیلم میگذره به جاده و مسیر. من یادم حدوداً سال پیش اومده بودم اینجا ولی هنوز بسته بود امامزاده داوود. الان درک میکنم برای چی تا چندین ماه بعد از اون سیل ویرانگر بسته بود، به خاطر اینکه همین الان دیدن این مقدار خرابی خیلی ترسناکه. قطعاً این لایروبی، این حجم از سیلاب خیلی زمان برده، اونم با توجه به مختصات و منطقه کوهستانی که اینجا شاهدش هستید. من که نرفتم چرنوبیل، ولی این حجم از خرابی و تبدیل شدن بخش اعظمی از شهر در واقع و حاشیه این امامزاده داوود من رو یاد چرنوبیل میندازه. نظر شما چیه؟